سلام، این یه ویدیو یوتیوب نیست، یه تجربه شخصیه. من مهرادم، خیلی خوش اومدید به کانال مهرادی. Working on a weekend like usual. Way off in the deep end like usual. Niggas swear they passed us, they doing too much. Haven't done my taxes, I'm too turned up. Virgil got a paddock on my wrist going nuts. Niggas caught me slipping once, okay, so what? Someone hit your block up, I tell you if it was us. Man, a house in Rosewood, this shit too plush. سلام. موضوع ویدیو امروز یکی از موضوعات بحث برانگیز و عمیقه که هنوز هم مردم باش مشکل دارن و هر روز داره مشکلاتشون بیشتر میشه، به خاطر اینکه اصلا به نظر فلسفی یه سری تغییرات داره توی نسل ما میفته که اولین بار این تغییرات به وجود داره میاد. یکیش مثل پیشرفت تکنولوژیه و بحث اخلاقی، اینکه آیا اصلا هوش مصنوعی میتونه عواطف و نیازهای ما رو برای یک پارتنر بگیره یا نه. برای همین من خیلی محتاطانه روی این ویدیو صحبت میکنم. ترکیبی از تجربیات خودم هست و اطلاعاتی که تونستم به دست بیارم به خاطر اینکه به زندگی خودم کمک کنم. پس برای وقتتون ارزش قائلم و هر اطلاعاتی رو برای شما نیاوردم. یه سبک جدیدی ویدیوها گذاشتم براش به نام کادر سفید، کادر سبز و بدون کادر. اگر بدون کادر باشه که شما باید از اونجا شروع بکنید، چون بحثای عمیقی، بحثای مربوط میشه به درون ما، کودک درون ما، و اون بحثا رو من خیلی دوست دارم. اگر کادر سبز باشه اون برای اطلاعات بیشتره، یعنی شما اول اون ویدیوها رو دیدید، روی خودتون کار کردید، خودتون رو درمان کردید، یه تراپی جلسه رایگان و به صورت حرفه‌ای شدید و نیاز دارید به اطلاعات بیشتر، کاربردهای بیشتر، راهکار بیشتر. اینو چرا دارم میگم؟ چون خودم با این مشکل دست و پنجه نرم می‌کردم. مثلا من از لحاظ روحی داغون بودم، میومدن میگفتن مثلا این کارا رو بکن، برو مثلا بنویس افکارتو، برو بیرون، راه برو. من اصلا حال نداشتم خودم رو تحمل کنم. برای همین اگر شما هم مثل قدیم من هستید، اول باید برید اون ویدیو رو ببینید. یه دونه دیگه ویدیو هست، ویدیوهای کادر سفید. این کادر سفید به چه معنیه؟ به معنی اینکه شما اول باید خودتون رو بشناسید. یعنی من یه هینتی به شما میدم، یه راهنمایی به شما میدم که اول خودتون رو بشناسید که من اگر بعدش برم سراغ ویدیوهای بدون کادر که بتونم رو خودم درمان کنم. یکی از ویدیوهای کادر سفید همین ویدیو. چرا؟ چون ما یک نفر دیگه هم دخالت داده میشه، یعنی ما یک نفر نیستیم، دو نفریم و این دو نفر درگیری‌های خودش رو داره ولی مزایای خودش هم داره. یعنی شما میدونید همونقدر که پارتنر میتونه به زندگی شما لطمه بزنه، میتونه همونقدر هم برای زندگی شما مفید باشه و شما رو به پیشرفت ببره. یه دسته‌بندی من درست کردم، میخوایم ببینیم ما خودمون تو کدوم این دسته‌بندی‌ها هستیم. خیلی دسته‌بندی تر و تمیز و مرتبیه. ما بعضی موقع توی رابطه‌ای میریم نمیدونیم الان مشکل منم، مشکل طرف مقابلمه، اصلا هیچ کدوم مشکل نداریم، جفتمون مشکل داریم. اینا رو باید بیایم تشخیص بدیم که بتونیم بهترین راهکار رو برای هم به کار ببریم. چون خیلی بعضی موقع ها نمیدونم، من درصدشو ندارم که الان بخوام توصیف کنم این درصدشو، ولی میدونم که اگر رابطه‌ای خوب برای شما اتفاق بیفته و اگر ناآگاه باشید به ضررتون تموم میشه. حالا مثال خودم، من آگاه نبودم ولی خب شرایط خوبی نبود، ولی هنوز اگر توان اینو داشتم که به اون موقع برگردم رو خودم کار میکردم تا بتونم اون رابطه رو نگه دارم، ولی ازش گذشتم. ولی اگر شما هنوز هستید میتونید با کمک همدیگه، با کمک خودتون یا بهبود ببخشید یا متاسفانه باید به فکر راه چاره باشید. خب رابطه من توی یکی از ویدیوهای دیگه گفتم نماینده پدر و مادر ما، یعنی کسی که میاد توی زندگی ما یک نماینده‌ایه که مربوط به پدر و مادر ما میشه و به وسیله اون ما تمام مشکلات درونی، مشکلاتی که درونمون مونده و با خاک اونو پوشونده بودیم میاد بیرون. مثلا اینکه یکی از دوستان خودم خب از طرف مادر کم بوده محبت میشد خیلی و به خاطر جبران اون سنش هم بالا بود، ولی به خاطر اینکه گفتم همه ما یه کودکی درونمون داریم، شاید خود اون یه فرد بالغی باشه و بگه من اهمیتی نداره واسم نوازش، ولی اون کودکی که هنوز توی اون دوران مونده و مثل اون مثال رودخونه هنوز داره گریه میکنه، ما باید به اون برسیم.
برای رسیدن به اون وارد رابطه هایی میشد که بدون فیلتر بود و هر کس بود که میومد به خاطر اینکه اون نوازش رو بتونه بگیره. خب این رابطه نه تنها به ضرر دوست من بود، به ضرر طرف مقابل هم بود که حالا دقیق‌ترش رو باز میکنیم. ولی میخوام بهتون بگم که اگر ما توی رابطه میریم باید ببینیم اولا واقعا اون رابطه است یا نه به خاطر یه سری از درمان مشکلات رفتیم. که اگر به خاطر درمان مشکلات رفتید خیلی راههای بهتری هست. شما میتونید با یک سری از تعاریف اون تنهایی رو یک جور دیگه تحمل کنید یا اصلا تحمل کنید، که ولی موقعی که میرید توی رابطه درست و محاسبه شده برید تا این بلاها سرتون نیاد. چون اگر میدونید اگر ترومایی به ترومای دیگه اضافه بشه درمانش خب مسلما سخت‌تره. خب پس ما 4 تا گروه داریم اینجا. گروه یک چیه؟ گروه یک بهترین نوع رابطه است. چرا؟ به خاطر اینکه نیازی به درمان نداره، یا درمان خودمون یا گفتیم یا درمان پارتنر دیگه، یعنی صحبت کردن، یا باید با خودمون صحبت کنیم یا با شخص مقابلمون. مورد اول اصلا مشکلی ندارن، یعنی نه طرف میترسه از اقدام کردن برای رفتن به سمت جلو و نه ترسی داره از رهایی، ترسی داره از رفتن طرف مقابلش. این بهترین نوع رابطه است. ولی خب مشکلات داره ها، یعنی دعواها رو داره، ولی دعواهایی که عاقلانه است، یعنی مثلا اون مثال گفتم منطقی با هم صحبت نمی کنن توی بحث اول، ولی برای اینکه جفتشون بالغ هستن و مشکلاتی ندارن، یعنی خودشون رو پیدا کردن، با خودشون دوست شدن، دفعه دوم منطقی حلش میکنن که دیگه این ادامه پیدا نکنه. مورد دوم اینه که طرف نزدیک میشه ولی ترس از رهایی داره. خب این لولش از مورد اول پایین تره، ولی هنوز جای امید هست، به خاطر اینکه این طرف نزدیک شده، این طرف اعتماد به نفسش رو داره، این طرف رو خودش کار کرده، کودکی درونش هنوز زنده است، با کودکی درونش صحبت میکنه، ولی به خاطر تروماهایی که در گذشته واسش اتفاق افتاده نیاز داره که درمان بشه. یعنی درمانش هم بیشتر جدا اینکه به خودش ایراد بگیره باید با طرف مقابلش صحبت کنه. یعنی بگه که آقا من یک سری از مشکلات رو در قدیم واسه من پیش اومده و من این مشکلات رو دارم، حالا باید ببینیم چی کار کنیم. اگر به نتیجه برسه که خیلی خوبه، اگر نرسه باید یه فکر چاره بکنیم. که من حالا مزایا و معایبش رو جلوتر میگم، الان دارم دسته بندیشون. مورد سوم این بود که طرف ترسی نمیره جلو، خودش نمیره جلو ولی ترسی نداره. این موردی بود که خودم در قدیم داشتم، یعنی من میدونستم اگر وارد رابطه بشم طرف نمیره، چون شرایط خودم رو میدونستم، اخلاق خودم رو میدونستم، رفتار خودم رو میدونستم من برای طرف مقابل پارتنر خوبیم. اگر ولی کامل بودم، یعنی اون حس قربانی شدن تو من بود، یعنی اصلا جلو نمیرفتم، نمیخواستم یک چیزی رو سفترش بکنم، چون هنوز خودم رو نشناخته بود. یعنی میدونستم چون اگر خودتون نشناخته باشید راه حلی هم براش نمیتونید پیدا بکنید، چون خلاقیت از درون میاد. و من چون هنوز اونو پیدا نکرده بودم نمیدونستم اگر مشکلی برخورم توانایی برخورد باهاش رو دارم یا نه، یا سر جا میزنم. برای همین اصلا واردش نمیشدم. خب این که میره توی کودک درون و این که ما باید رو خودمون کار کنیم. ولی حداقل الان میدونم که من اگر این مشکل رو دارم، اگر میدونم که ترسی ندارم از رفتن، میدونم که پس باید رو خودم کار کنم. پارتنرم مثلا اگر حالا ما فرض میکنیم تمام این 4 گروه رفتن درون یه رابطه ای، ولی میدونم دیگه اگر توی رابطه هستم دیگه با اون شخص صحبت نمیکنم، خیلی فرق داره. مورد 4م که بدترین مورد اینه که هم جلو نمیرن هم ترس از رهایی. خب اینجا دیگه به نظرم یه ذره، حالا من یه ذره لولم بالاتر بود، تونستم خودم رو درمان کنم، ولی نمیگم نشده، ولی بهتره که از یک نفر شخص دومی هم کمک بگیرید، به خاطر اینکه این بدترین نوعشه. یعنی هم شما خودتون رو نمیشناسید، هم یه تروماهایی دارید در گذشته که باید اونا حل بشه. یعنی باید جعبه هاتون هم، شما اون جعبه هایی که توی اون ویدیو گفتم باید اونا بازنگری بشه و بازنویسی بشه. یعنی جدا اینکه بعد اول یه سری از جعبه ها رو حذف کنید، حذف میشه، بعضیا آپدیت میشه و بعضی هم که هست. مراحلش سخت‌تره و نیاز به انرژی بیشتری. خب مورد اولی که بهتون گفتم، مورد اول رو خودشون کار کردن.
روی کودک درونشون کار کردن و این کودک درون اگر میخواید ویدیوهاشو ببینید که مربوط به ویدیوهای دیگه است. خیلی چیز مهمیه، یعنی معجزه میکنه. اگر یعنی شما ببینید اگر رو خودتون کار کنید رابطتون هم خوب میشه. طرف نشسته میگه من اگر یک کیس مناسب پیدا بشه من خوشبخت میشم، در صورتی که خودش هنوز مشکل داره. طرف توی کاتگوری اول اینه که کودک درونش حس امنیت داره، حس ترس نداره، حس اعتماد داره به خودش. این اشخاص معمولاً تمام حرفاشون رو بیان میکنن، خیلی رک میگن، چون ترسی نه، چون خودشون رو شناختن اولا. یعنی آقا من میدونم اگر من با خودم یکی شدم، میدونم اگر اینو من میگم دوست دارم، اینو دوست دارم دیگه. وارد نشخوارهای ذهنی نمیشم که اصلا من اینو دوست دارم یا نه، حالا اینو چیکار بکنم. بعد از اون کودکی که ما باید همراهش بکنیم اونم درگیر میشه، اونم استرس میگیره، هیچی دیگه تموم میشه. پس مهمترین ویژگی این افراد اینه که رو خودشون کار کنن. افرادی هم هستن که از تنهایی، الان من شدم گزینه 1، یعنی من الان از کاتگوری 3 تونستم خودم رو بیارم کاتگوری 1. به چه منظور؟ به این منظور که از تنهایی خوششون نمیاد ولی میتونن تنهایی رو تحمل بکنن، به خاطر اینکه چفت بودن با هم دیگه، یعنی خودشون با خودشون چون اوکیان میتونن تحمل کنن، ولی ترجیحشون اینه که بتونن یه پارتنری داشته باشن مثل خودشون که این زندگی رو، این سختی زندگی که زندگی به اندازه کافی واسه خودش سخت است رو بتونن یه ذره راحت ترش بکنن. پس دید مثبتی دارن هم به خودشون هم به دیگران. مورد دوم که گفتم نزدیک میشن ولی میترسن، خب این باید جعبه ها رو تغییر بدن. این افراد کسایی هستن که معمولاً نمیخوان که تنها باشن، یعنی اعتماد به نفس برای ورودشو داشتن ولی اعتماد به نفسی برای ادامه دادنشو ندارن. اینجا باید متوجه بشن این اعتماد به نفس مربوط به خودشون نیست، یعنی باید به خودشون افتخار بکنن، بگن ما فردی هستیم که توانایی داریم، توانایی معاشرت داریم، توانایی این کارها رو داریم، ولی مشکلی که من دارم اعتماد به نفسی که دارم به خاطر طرف روبرویمه. پس نمیتونن که تنها باشن و تنهایی اونقدر دوست ندارن، چون حس شک دارن، حس ترس دارن، حس طرد شدن. خب مورد چهارم هم که گفتم بدترین مورد هست، چون مورد سومو گفتم دیگه ازش رد میشم. مورد سوم چون مورد خودمه، حالا بیشتر چون توی حرفام میزنم برای همین دیگه واردش نمیشم، ولی مورد چهارم اینه که بیشترین حالت بقان، یعنی به خاطر ترس از خودشون احساس درموندگی دارن، احساس تنهایی دارن. یه نفری هستن که توی این دنیا تک و تنها افتادن، کودک درونی دارن، به شدت گشنه، به شدت سرمازده، به شدت ترسیده، که این باز خوردشون توی خودشون میبینن، یعنی خودشون هم یک فرد قربانی در این دنیا میبینن. از اون ورم حالا به خاطر تروماهایی که داشتن اینا احساس محبت اصلا زیاد که نه، اصلا یا ندیدن یا زیاد ندیدن از طرف پدر مادر. هم این هم حالا یا دچار طلاق شدن یا دچار طلاق غیر حرفه‌ای شدن، چون ما یه طلاق حرفه‌ای داریم. الان خب مردم آگاه شدن، میدونن اگر من یک رابطه‌ای رفتم، حالا فرزندم دارم، میدونم حالا دیگه نمیخوام، به خاطر هم خوبی به خودم، هم طرف مقابل، هم طرف کودکم. اولین راه اینه که ما بتونیم درمان بکنیم ولی طلاق حرفه‌ای یعنی این که من بتونم روی بچه‌م کار کنم، اون تأثیر رو واسم نذاره. بعضی طلاق میگیرن، دعوا میکنن، فلان میکنن، میرن، اصلا انگار نه انگار یکی رو به وجود آوردن. اینا اونان که هم خودشون هم میگم چون بیشتری حالت بقان انرژی کمی دارن و معمولا گوشه‌گیر و افرادی هستن که دنیا رو 0 و 1 میبینن، یعنی سیاه و خاکستری، سیاه و سفید، ببخشید، یعنی یا سفید میبینن یا سیاه خاکستری نمیبینن، یا معجزه خواهد شد. معمولا هم افرادی هستن که به ماوراء الطبیعه و چیزهای غیر معقول باور دارن. یکی از این افراد صادق هدایت بود. حالا تعجب میکنید، من به خاطر اینکه گفتم دنیا از هم مثبت تشکیل شده هم منفی، من اگر منفی ها رو بشناسم میتونم مثبت هم بهتر بشناسم. وقتی که من میرم کتاب صادق هدایت رو باز میکنم و میخونم، موقعی که به آگاهی رسیده باشم میفهمم پس اگر این کار رو کرده من نباید بکنم. ولی اگر خودم رو شناخته باشم، چون قبلا هم من میخوندم و از همون داشتم انرژی میگرفتم برای زندگیم، یعنی من نوع انرژیم گرفتن سیاهی بود و این کتاب میخوندم به نفع سیاهیم بود. الان به نفع اون جبهه روشناییمه، اون سفیدیمه. خود این شخص صادق هدایت داشت مثلا میگفتش که
فرد گوشه‌گیری بود که توی خونه توی یکی از کتاباش هستش اگر اشتباه نکنم بوفکوره که میگفت من منتظرم در باز شه و یه فرشته بیاد تو. خب همه ما میدونیم که این اتفاق نمیفته، ولی به خاطر اینکه باید یه داستانی بسازن برای اینکه ذهنشون رو آرومتر بکنن و با اون داستان بتونن ادامه بدن، معمولا داستان سرایی میکنن و این مشکلات پیش میاد. کاتگوری اول گفتم صحبت با هم میکنن چون دید مثبتی به هم دارن، خودشون رو شناختن، صحبت‌های دعواهای معمول هم دارن، دعواهای رابطه هم دارن، ولی میتونن چجوری هندل بکنن. مورد دوم شخص قربانی که اینجا جفتشون قربانی میشن در نهایت، ولی قربانی اصلی اون شخصی هست که سالم اومده و درگیر ویژگی‌های طرف مقابلش که ترس داره میشه. یعنی چی؟ یعنی اینکه مثلا طرف میره بیرون این SMS بهش میده، دیدید طرفش افراد شکاکو دیدید، SMS میده بهش کجایی فلانه، نه که بخواد. ببینید ما اگر آگاه باشیم، خیلی نکته مهمیه اینجا رو دقت کنید، واقعا اگر یه سری از جمله ها رو بدونید خب تو رابطه زندگیتون کمک میکنه. اون طرفی که اینو داره میخونه باید بفهمه، باید خودش رو تو این کاتگوری ها قرار بده، بگه خب من که مشکل ندارم، پس اگر داره این اتفاق میفته از طرف مقابلمه. ولی اگر طرف مقابلم خودش رو هنوز نشناخته باشه، مثلا دوست پسرش SMS میده کجایی، هی SMS میده، هی زنگ میزنه، این احساس خفگی میکنه ولی خودش رو قربانی نمیدونه. این خیلی مهمه. اگر خودش رو قربانی بدونه که اصلا یه جنگ و دعوایی میشه که راه حلی هم در نهایت حتی با مشاور اینا به نتیجه نمیرسن، چون این خودش رو میبینه، اینم مشکل خودش میدونه. در صورتی که باید بدونه این طرف، آقا اصلا این طرفی که داره اینقدر میگه اصلا مشکل من نیستم، خودش میترسه، نه که من چیز بدی هستم که مثلا به من شک داشته باشه کجا میری فلانه. حالا بعضیا شکاک هستن، من دارم تو کاتگوری تقسیم بندی خودم میگم اینا. مثلا یکی از افراد ما بود این اعتماد به نفس کمی داشت، خانومی بود، این چون اعتماد به نفس کمی داشت طرف یه کاری منفی هم میکرد نمیگفت بهش. یعنی مثلا فکر کنی طرف یه کاری کرده بد بوده، حالا حتی لطمه‌ای هم به خودش زده، ولی چون خودش اعتماد به نفس داشت، این چیه میگن دنیا رو آینه خودتون میبینید. همینه دیگه، ساده ببینیم همه چی رو. اصلا شما تو این کانال اومدید که ساده ببینید همه چی رو. یعنی چی؟ یعنی اینکه اون شخصی که اعتماد به نفس نداره چرا به اون نمیگه؟ چون فکر میکنه اگر بگه خودش چجوری جاج میشد، مورد قضاوت قرار میگرفت، چون اعتماد به نفس کمی داشت اذیت میشد. فکر میکنه اگر به اون هم بگه، یعنی اگر حتی با اینکه کار بدی کرده ولی بهش نمیگه. معمولا توی پدر مادرهای قدیمی این اتفاق میافته. کسایی که حالا به خاطر اون زمان اعتماد به نفس کمتری داشتن، مخصوصا خانوما، به شوهرشون چیزی نمیگفتن. این به خاطر اینه، نه که به خاطر قدیم آگاهی نبوده. حالا آگاهی نبوده ولی دلیل اصلیش اینه که طرف اگر فکر میکنه من خجالتی ام، مردمم خجالتی میبینه. مثلا طرف سرش پایین اصلا شاید داره گوشیشو میبینه، این چون خودش خجالتیه میگه اون خجالتیه رو ببین، بذار چیکار دوست داره با من بشه، بذار با اونم همون کارو بکنم، بذار بهش فضا بدم، بذار تحت تاثیر تحت فشارش قرار ندم. پس این افراد مورد کاتگوری دوم باید اینو در نظر داشته باشن حتما و آگاه باشن نسبت به رابطه‌شون. خب مورد سوم که مورد خودم بود، خیلی راحت‌تر میتونم صحبت بکنم، به خاطر اینکه من هر کار قدیم، هر کار اشتباهی که میکردم میدونستم اشتباهه و حتی اون زمان هم میدونستم اگر زمانی برسه، چون من با افرادی صحبت میکردم میگفتن اگر دبیرستان ما اون کارا رو نمیکردیم پیشرفت میکردم، ولی من هنوز هم اون آگاهی رو اون زمان حالا با اطلاع جمع کردن و اینا داشتم که میدونستم اگر زمان بره جلو من خودم رو قضاوت نمیکنم، چون تو شرایط سختی بود. نمیگم الان اگر اون زمان بود مثلا اون کارا نمی‌کردم، من هر کاری که کردم درست بوده، چون من تحت فشار بودم، من خودم رو دوست نداشتم، هدفم رو پیدا نکرده بودم، دنیا رو دوست نداشتم، عاشق خودم نبودم، عاشق مردم نبودم، انسان منطقی و لوجیکالی بودم، احساسی نبودم، همه چی از این طرف فرمان میگرفت نه از این طرف. ولی خودم رو قضاوت نمی‌کنم، به خاطر اینکه میگم شرایط سختی بود، همین که تا الان اومدم دمم گرم. خب اگر میبینید طرز تفکر من با شما فرق میکنه، به خاطر اینکه من رو خودم کار کردم. یعنی در نهایت شما میخواید
شبه الگویی از من بگیرید دیگه، چون من هم کامل نیستم، من هم دارم مسیر رو ادامه میدم. ولی ببینید در نهایت شخصی مثل من میشید که حتی اگر کاری میکنه میتونه رو مغزش کنترل داشته باشه که نذاره این حرف بزنه. میگه حالا این کارا رو کردم، دم خودم گرم، همون قسمت شکرگزاری و ولی این افراد اعتماد به نفس کمشون از این آشنا نبودن با کودکی درونشونه، از این نیست که اعتماد به نفس ذاتی کمی دارن. تو طولانی مدت خب این به ذاتی تبدیل میشه، ولی ذاتی نبوده. اینا چون با خودشون دوست نبودن از رابطه هم دوری میکردن، ولی اگر هم توی رابطه میرفتن مثل خودم رابطه رو قویش نمیکردن. یعنی تمام سعیشون این بوده که، یعنی من یادم حالا مثالش رو الان بزنم، اون شخصی رو که گفتم انقدر ترس از این ادامه دار شدن و محکمتر شدن رابطه توی مهراد قدیم من بود که حتی من یک عکس با کسی که علاقه داشتم بهش نگرفتم. این میتونه تا اینجا بره. چرا؟ چون میگفتم آقا اگر این رابطه صفر بشه من به خاطر طرف مقابلم، چون همه ما یه حس از خود گذشتگی داریم دیگه، چون هنوز اونقدر با خودمون رفیق نیستیم که بگیم اول من بعدش اون، نه که بخوام منفعت طلب باشم. گفتم اگر شما به یه جایی میرسید اول خودتون، بعد یهو میگید اصلا مردم بالاتر از من، ولی که این اتفاق میفته خودتون رو انقدر دوست داشته باشید. میگم ترس دارن از صفر کردن رابطه، به خاطر اینکه میدونن اگر برن جلو، چون با خودشون دوست نیستن و خلاقیت ندارن، ممکنه که تو این راه شکست بخورن. افرادی هستن که اعتیاد میارن خودشون رو به الکل، آدم‌های ضعیفی هستند. اگر دوست نشن با خودشون، اگر دوست بشن قوی ترین آدم‌ها میشن، قوی ترین و پرجربوزه ترین آدم‌ها میشن، چون تیم تک نفره 2 نفر شد. حالا اینا که میان درباره مثلا خدا و اینا نظر میدن، اون بحث شخصی، الان نمیخوام این ویدیو بحثش نیست، ولی 2 نفر بهتر از 1 نفر دیگه. یعنی من اگر خودم خالی باشم، الان خود شما اگر با خودتون که به صورت تصویرسازی یک کودکی درونی رو من میگم، اگر اون باهاتون باشه حس بهتری نداری؟ 2 نفر بهتر از 1 نفر نیست؟ تنهایی بدتر از 2 نفر نیست؟ اون صحبت هایی که روی شونه گفتم توی اون ویدیو سلف تاکی که گفتم، بهتر نیست که 1 نفر با میز و صندلی صحبت نکنید؟ بهتر نیست که به جای میز و صندلی با خودتون صحبت کنید، کسی که میتونه راهکار نهایی رو بهتون بده، کلید رو بهتون بده؟ گزینه 4 هم که گفتم، گزینه 4 معمولا نیاز به روان درمانگر داره، ولی میتونه با کودکی درونش اگر هزینه‌ای نداره، راه پولیش اینه که روان درمانگر بگیره که معمولا با هزینه است و پر ریسک از نظر من، به خاطر اینکه راه حلی اونا نمیدن، گوش میکنن، فقط گوش میکنن. یعنی نتیجه‌ای هم که خودتون بعداً قراره بگیرید به خاطر اون صحبت کردنتونه، که گفتم صحبت کردن سخته، به خاطر همین ما پول به روان درمانگر میگیم آقا این پول بده منو مجبور کن حرف بزنم، چون خودمون حرف نمیزنیم. برای همین گفتم 10 دقیقه یک روز شروع کنید توی اون سلف تا که الان دوباره مطرح نمیکنم. خب اینم جنبندی ویدیو امروز بود. ویدیو باحالی بود، من دوست داشتم، چون میگم موضوع حساسیه و ما باید بدونیم، به رابطمون کمک میکنه. آقا نمیدونم اگر حیوان دارید، اگر اون حرف زدن رو نمیتونید انجام بدید، اگر ترس از قضاوت دارید، اگر فکر میکنید با پارتنرتون نمیتونید صحبت کنید، یه گربه بگیرید، یه سگ بگیرید، یه توتی بگیرید، یه پرنده‌ای بگیرید، برید باهاش صحبت بکنید. این هم دقیقاً حکم همون مهراد کوچیکی رو داره که روی شونتونه. ولی اگر میخواید فیزیکی تر باشه، برید صحبت بکنید، چون میدونید این فرد قضاوتتون نمیکنه، به حرفاتون اصلا توجه زیاد میکنه، چون همینجوری داره نگاهتون میکنه، ولی تصمیمی نمیتونه بگیره، نتیجه‌ای نمیتونه بگیره. و اینکه شما هم صحبتتون رو کردید، اون استفاده از اون سلف تاک رو تونستید صحبت بکنید که بعداً این کمک بکنه برای درمان خودتون و درمان رابطه‌ای که توش هستید. ممنون از نگاه گرمتون، مرسی که تا اینجا ویدیو دیدید. لایو های جمعه رو اگر به حد نصاب برسیم فراموش نکنید. فقط 1 جلسه 1 ساعت من رایگان به اون افرادی که قرعه کشی شدن توی اون لایو تو طول هفته بعدی مشخص میکنم چه کسی چه روزی یه جلسه خواهیم داشت. برای وقتتون ارزش قائلم و اینکه بتونم کمکتون کنم و 1 قدم خودتون رو بیشتر دوست داشته باشید. جمله آخر: هنر رضایت از خود، حمایت همیشگی خدا، دنیا
حمایت همیشگی خودت از خودت. ممنون. خدا. It's cool, man. Got red bottles on. Life is good.